درود وقتتون بخیر. امروز یکشنبه 19 ژانویه 30 دی ماه در خدمتتون هستم. بدون هیچ وقفه‌ای بریم سر بزنیم به چارت بیت کوین. فردا تحلیف رئیس جمهور آمریکا ترامپ، ببینیم بازار چه واکنشی میتونه نشون بده به اومدن ترامپ و اصلا چه حواشی در پی این اومدن ترامپ هست. قبلش فقط من برم یه چیزی چک کنم باهاتون. دیروز ترامپ توی اکانت توییتری خودش از یه میم کوینی به نام خودش رونمایی کرد که خیلی حواشی داشت. تقریبا 7 میلیارد پول وارد شد. روی شبکه سولانا هم بود. سولانا هم پامپ خوبی شد به بالا، چون مردم بالاخره حالا توی والتایی که داشتن باید توکن سولانا رو میگرفتن، بعد ترامپش میکردن، قیمتش به شدت رفت بالا. من داشتم قبل از اینکه این تحلیل بگیرم یه نگاهی بهش مینداختم. الان بریم یه نگاهی هم بندازیم. اینجا میبینید که من سرچ کردم دیدم کدوم یکیشه، چون چند تا ترامپ بود. داشتم تو صرافی مختلف چکش میکردم که حالا بهترین صرافی که پیدا کردم گیت داتایو بود. توی روزانه ترامپه. بعد اینجا یک پامپ قیمتی شده و اصلا کلا کندلی وجود نداره این مابین. یعنی یه جور انگار باز و بسته شدن فارکس اگه در نظر بگیرید، اینجا خودش از 1 تا 18 دلار 1000% قیمتیه. تا الانم یه چه هولوش 3000% به کسایی که گرفتن سود داده و ارز پرریسکیه. ولی چیزی که من حالا رفتم چک کردم، الان نمیتونم گیت داتایو را بیارم چون توی گوشیم دارمش، ولی خود گیت داتایو تاییدیه نداره. یعنی من چیزی که رفتم دیدم این بود که هنوز از این توکن که حالا رونمایی شده و کانترکت آدرسش هم توی توییتر خود حساب ایلان ماسک، میگم ببخشید حساب خود ترامپ هست، زده که یه شخصی ترد پارتی، حالا یه شخص ثالث این توکن آمده لانچ کرده و نگفته خود ترامپ یا این توکن راسته. پس دقت داشته باشید اگه میخواید سرمایه‌ای در گردش بذارید، هر کاری بکنید، مراقب باشید که اسکم نشید، چون خیلی ریسک بالایی هم داره. من نمیگم جا نداره این توکن نره بالا، اتفاقا شاید تا محدوده‌های 800 دلار هم من انتظار بالا رفتن ازش دارم که مثلا بخواد بره بالا. ولی تا چیزی که میبینم اینه که هیچ جایی گردن نگرفته این توکن ها. یعنی جز توییتر خود ترامپ جای دیگه ای من ندیدم. هزاران هزار توکن دیگه ای هم هست ازش، که مثلا اینجا یه توکن دیگه از ماگا ترامپ که قیمتش چیز شده مثلا نرفته بالا، آفیشیال ترامپ. و کلا من خودم هم راستیتش گیج شدم، دروغ چرا. خواستم مثلا یه ریسکی داشته باشم، ولی این شرایطی که دیدم پشیمون شدم که بخوام ریسکی داشته باشم روش. البته خب 90 ثانیه دیگه میتونید مثلا ریسک داشته باشید، ولی من رفتم صرافی رو چک کردم، گیت داتایو، بینگ ایکس مکسی که لیستش کردن این توکنو، هیچ کدوم نگفته بودن این توکن واقعیه و همشون تقریبا گفته بودن که حالا این توسط یه شخص ثالثی لیست شده و روی شبکه سولانا هم هست. احتمال اسکم بودنش حالا روی شبکه سولانا خیلی بیشتره. اون ماگا ترامپ هم من رفتم چک کردم که الان داریم میبینیمش، روی شبکه اتریوم بود، یعنی ERC20 بود. حالا من دقیق اطلاعاتی ندارم چون میام خودم هم گیج شدم، فقط گفتم به شما یه اطلاعی بدم که اگه میخواید ریسکی هم بکنید روش، مراقب باشید که اسکم نشید، سرمایه اصلیتون نباشه و مراقب دیگه باشید. حرف اضافی ندارم نسبت بهش که بزنم. فقط موضوعی که هست اینه که احتمال اینکه تا 100 دلار هم بره وجود داره با این شرایط، پس ریسک کردنش اوکیه. من میام اینجا اکانت توییتری ترامپه که میتونیم ببینیم، جا خود ترامپ گفته my new official Trump meme is here، یعنی توکن من حالا اینجا لیست شده. it's time to celebrate everything we stand for winning. ما اینجا هستیم تا جشن بگیریم همه چیز رو و ما اینجا وایسادیم برای پیروزی. join my very special Trump community، به کامیونیتی مخصوص حالا ترامپ جوین بشید، بپیوندید. get your Trump now، بیاید ترامپ خودتون رو الان بگیرید. و سایت گذاشته هفانو به احتمال زیاد راست. حالا اینجا توی تصویرم کانترکت آدرسش نمیفته، من بخوام چیز کنم اینجا کانترکت آدرسش نمیفته توی عکسه که من بخوام عکسش رو بهتون نشون بدم. عددش اینجا میبینید که من برم توی کوین مارکت کپ، الان یه دقیقه برم توی کوین مارکت کپ. اینجا آفیشیال ترامپ هست، وبسایتش هست، اکانت توییتریش هست و به احتمال زیاد مال خود ترامپ باشه، ولی حالا میگم من خودم لیست نکردم. و اینجا هم کانترکت آدرسی هست که دقیقاً توی اکانت توییتری خود ترامپ هست. همین الانش هم کلی داره قیمتش بالاتر میره. روی صرافی‌هایی هم که هست که لیست شده. فقط موضوعی که هست و حواستون باشه اینه که خود ترامپ هنوز هیچی نگفته. حالا من واقعا نمیدونم، اگه خود ترامپ یه حرفی میزد بهتر بود، ولی اینجا یه حالا جایی هم دیتایی هم هست واسه خود توکن.
گفتم مراقب باشید که تو دام کلاهبرداری نیفتید، حواستون باشه داستان به چه صورتی هست. برمیگردم روی چارت تا چارت رو نگاهی با هم بندازیم. بریم بیت کوین رو نگاه بندازیم و اینجا بخوام یه دقیقه کنگلس هم نگاهی بندازم. منطقه لیکویدیتی ها هست که 102,000 تا 104,000 تا و 106,000 تا جاهای مهم قیمتی هم واسه ما. و اینجا هم من چارت یه دقیقه عوض کنم. بریم بیت استمپ. دیروز شنبه بود، خود بیت کوین حرکت آنچنانی نداشت. کل پولا هم که رفت سر میم کوین ترامپ. الانم خیلی دیتای آنچنانی ندارم که بخوام عوضش کنم. همچنان باید منتظر باشیم که ترامپ بیاد، ببینیم مثلا میخواد چه واکنشی نشون بده. دو تا واکنش بیشتر نداریم. یکی اینکه بیاد مردم هیجانی شن بیشتر پامپش کنن رو به بالا تا مثلا 110,000 تا، یا حالا شادو زنیایی به بالاتر 112,000 تا، یا اینکه با اومدن ترامپ سناریویی که من خودم بیشتر حس میکنم هست اینه که خود ترامپ بیاد و مردم بگن خب اومد حرفشو زد، هیجانش بخواب و بریزه مثلا تو محدوده های 85,000 تا. این محدوده ها بخواد مثلا یه اصلاحی داشته باشه. فعلا چیزی که دارم ازش میبینم اینه که اینجا رو من اگه بیام یه خط بندازم و اینجا رو بیام یه دونه وج مانند بکشم واسهتون، اومده اینجا شکست انجام شده، پولبکش رو تا حدی زده، رو به بالا داره یه حرکتی واسه ما میزنه. بهترین چیزی که میتونم توی روزانه بکشم همینه. من خودم با این سبک کار نمیکنم، ولی گفتم اینم مثلا بهتون نشون بدم که احتمالاً این حرکت مثلا واسه خیلی‌ها برقرار بوده و یه همچین حرکتی زده شده توی بازار. فعلا تا چارتمون خالی هست. توی روند روزانه‌ای که داریم میریم دی‌آی ها قدرت ندارن، ADX هم قدرت نداره، کندل هم قدرت ندارن، جاموندگی خطوط هم داریم می‌بینیم. فاصله بین 60 93 هم که اینجا برقرار شده و ابرم که 0 درجه است و ما هیچ قدرتی نداریم. برمیگردم روی چارت اصلی. فقط دیگه روزانه رو چک کردیم. میرم خط پیوت پوینت رو بکشم چون آپدیت خاصی ندارم. سناریو هم بهتون گفتم. تحلیل امروز خیلی طولانی نمیشه. کلا تحلیل‌های من خیلی طولانی نیستن چون چیزی که میبینم حالا با همون ایچیموکو هست. تحلیل در یک نگاه، خیلی نمیتونم پرحرفی کنم و چیزای مختلف رو بهتون بگم. بیشتر خلاصه طور میتونم مثلا بهتون بگم که آقا شرایط اینجوریه، ولی منتظر باشید دیگه. همه بازار منتظرن، شما هم منتظر باشید، ریسکتون رو درست انجام بدید. پوزیشنی چیزی دارید مراقب باشید، مخصوصا با این اومدن میم کوین ترامپ و خود سولانا هم که های جدید زده، یه سقف جدیدی زده. بعد بریم اینجا، اینا میخوایم یه نگاهی داشته باشیم. 1 ساعته من گفتم اینجا رو بشکنه، میتونه رو به بالا بره. شکست نوسان اونجوری نداشتیم. ADX قدرت خورده بود، هیجانا اوکی بود، ولی خب اونجوری که ما میخواستیم نبود. حتی تو این روند سودیش نسبت کندلا قرمز بیشتر بود. ما انتظار یک استراحت رو داریم. از اینجا از 91,000 تا پا شده رفته رو به بالا، جا داره بالاتر هم بره، یعنی مثلا تا 108,000 تا 110,000 تا یا 112,000 تا. اما این که مثلا اصلاحو بخوایم بزنیم این پایدار هست، یعنی اصلاح برقرار هست. محدوداش هم که اینجا از قبل ما کشیدیم و آمادهش هستیم اگه یه همچین اتفاقی بیفته. تا 85,000 تا هم که میگم محدوداش ما داریم که بخوایم چیکار کنیم. حتی خود پیوت پوینت هم داره نوسانیشو تا اینجا ما چک کرده بودیم که بخوایم دیدمون رو نسبت بهش داشته باشیم. فعلا بخوام دید داشته باشم واسه نزول که کلا نزول رو فراموش کنید. حالا من یه چیزی میگم واسه نزول، شما نزول رو فراموش کنید، ولی بهترین حالت واسه لانگ زود هنگامش میشه اینجاها و بعدش هم از شکست 106,000 تا مثلا میتونه لانگ شه. شورت هم بخوام نگاه بندازم اینجاها اوکیه، ولی خب شما این فاصله رو حساب کنید. بعد از این سقف هفتگی میتونه اوکی باشه. دامیننت تتر هم بخوام نگاه بندازم توی 4 ساعته، بذار توی روزانه نگاه بندازم چون چارت بهتری داره. اینجا چندین بار شادوزنی‌ها اتفاق افتاده، الانم باز داره شادوزنی اتفاق میفته. اینجا کلا منطقه مهمیه. احتمال اینکه ما دوباره بیایم رو به بالا یه حرکتی بزنیم بعد بیایم رو پایین وجود داره. چجوری میگم وجود داره؟ جاموندگی خطوط، یعنی یا حالا خود خطوط باید یک دفعه بیان بریزن که تا الان همچین کاری نکردن. اینجوری که من دارم میبینم انگار کندلا بیشتر دوست دارن رو به بالا حرکت کنن تا خود خطوط رو به پایین. پس احتمال اینکه رو به بالا یه حرکت زده شه رو به پایین بعدن ادامه روندش ادامه بده وجود داره. نسبت کندل هم که داریم می‌بینیم، شادوزنی هم که برقراره. من یه تحلیل کامل راجع به دامیننس و این چیزا واسهتون گرفتم، چیز دیگه‌ای رو اضافه نمی‌کنم بهش. فقط تنها موردی که هست اینه که اینجا ما باید برای دامیننس بیت کوین رو در نظر بگیریم که بعد از 57.0%
میتونیم رو به پایین نزولی بشیم و واسه لانگش هم بعد از 59-60 میتونیم لانگ بشیم. این محدوده خیلی زیادیه. من زود هنگامترش هم میتونم اینجا واسهتون بذارم که زود هنگامتره مثلا چیزی باشه، ولی کلا لانگ و شورتش از اینجاها اتفاق میفته از دید من و برای من. پس مراقب اینم باشید. ایدیکسش قدرت نداره، دیاهان قدرت ندارن، خیلی هم دیتای آنچنانی به هم نمیده. فعلا روند سعودیش توی 1 ساعته شروع کرده، خطوط همراهی کردن، ایدیکس همراهی کرده، دیاهان هم پرقدرتن، ابرم داره همراهی میکنه، ولی یه هیجانی حاکمه وارد بازار و شرایط کلی خیلی مناسب نیست. حتی اینجا هم چیزی بود که حالا شکست انجام شد، پولبک زده شد دقیقا به اون ناحیه‌ای که ما داشتیم بوده. الانم میگم روند لانگی توی بیت کوین نداریم، روند شورتی هم توی بیت کوین نداریم. خیلی اونجوری دیت هایی ندارم که بهتون بدم، تغییری هم نکردیم نسبتا. ولی خب اگه بخوام دید قبل رو داشته باشم، همونجوری منتظر اومدن ترامپ هستیم و کلا بازار منتظر اومدن ترامپ هست. روند رنج مایل به لانگ، ولی حس من میگه ممکنه با اومدن ترامپ نزولی بشیم. حالا این فقط حس، ممکنه هم اتفاق نیفته، من فقط دارم حس و دید خودم رو بهتون میگم. محدودهای زمانی هم که کشیدیم اینجا هستن و میتونید نسبت بهش واکنش نشون بدید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظر انتقادی دارین توی کامنت ها بنویسین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونین دیسلایک کنین. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.